دیوونه هم نشدم. خودم خوب میدونم چه مرگمه. باریکلا به تو، چه مرگته؟ از اول بچگی به آدم یاد میدن که دروغ نگو. آی دروغ بعده. بعد خودشون وقتی که بری مدرسه بهت میگن نگی بابا چی کار کرد، نگی بابا چی خورد، نگی مامان چی کار کرد. یعنی چی؟ خب بری دروغ بگو دیگه. ببین دوست داشتی کلت قد یه آلبالو بود، ولی عوضش یه جای زندگی میکردی که تو مدرسهش مجبور نبودی دروغ بگی. کله من دیگه. آره آلبالو شوخی. خدایی شوخی کنم. ببین حالا لب بر نچی، اصلا بی خیال آلبالو، همین کله احمقانت نگاه دار خیلی عالیه. مثل یه پرنده بدون هیچ واهمه‌ای میون آسمون آبی پرواز میکنی، بالای زمینی که پر از ترسه، پر از واهمه است. همه تظاهر میکنن، تظاهر به شادی، تظاهر به درد، تظاهر به همدلی، تظاهر به زندگی، مثل یه بازی احمقانه، درست شبیه یه درفک. هممون میترسیم، واسه یه همینه که خودمونو پشت هزار چیز قایم میکنیم. همه جا، توی خیابون، توی خونه، تو دانشکده، حتی وقتایی که تنهاییمون هیچ کس نیست. برای هر چیزی هزار دلیل هست. برای فقر، گرسنگی، دزدی. اما برای دروغ گفتن هیچ توجیهی بهتر از زندگی کردن نیست. باید زندگی کرد. خانه تاریک است و پرده ها کشیدند، اما چراغی زیر شیروانی روشن است. من می دانم آن نور چیست. شوقی است که بیتاب سوسو می زند. حتی می توانم آن را از بیرون ببینم و می دانم که تو آن بالایی و بیرون را نگاه می کنی.